دوستان عزیز، این شد از پشت سر تا بالای سر. یه قسمت میمونه که من به شما گفتم اینو جدا کردم و وعده دادم که من میخوام اینو بهتون بگم که دلیلش چیه که من برای همین مدل لاین همینو جدا کردم. من نیاوردم این پشت اینو قیچی کنم کوتاه کنم. دلیلش اینه که ما در قسمت جلوی سر میخوایم اینم چتری نمیخوایم بزنیم. اگر چتری میخواستیم بزنیم خب تو سایزهای مختلف چتریشو جدا میکردیم. پس یکی از دلایل اینه که من جداسازی رو به خاطر این موضوع انجام دادم که ممکنه مشتری دوباره بیاد بگه که آقا من میخوام اینجا رو مثلا یه چتری خاص بزنم، حالا چتری‌های پروانه یا هر چیزی که اسمشو میذاریم یا چتری لاین، فرنچ، هر چیزی که هست، ما میخوایم این کار رو انجام بدیم باید چتری جدا کنیم. الان من اینو جدا کردم و این مشتری ما میگه که من نمیخوام چتری داشته باشم، همش میخوام یک دست باشه. ببینید ما اگر این مو رو فرض کنیم که یک موی انسان و یه انسان زنده اینجا باش طرفیم، این خانم موهاشو 3 شور بکشه، لخت کنه، همینطوری میاد وسط صورتش. اوکی، اگر من اینو بخوام اینجا با این مماس کنم، این که نمیتونه اینجوری رو صورتش این مو رو نگه داره. این حداقل یا یه نیم فرق میده به سمت چپ یا به سمت راست یا فرق وسط نهایتا باز میکنه دیگه، غیر از این که دیگه نیست. اوکی، اگر ایشون فرق وسط باز کرد میاره تا اینجا موهاشو شونه میکشه. دقت کنید، تا اینجا موهاشو شونه میکشه، میاره به کنار صورتش، اینجوری توی جلوی چشش نمیاره. نکته مهم اینه که ما چیکار کنیم که این چتری زمانی که به بغل شونه میکشه میاره کنار سر، اندازش با این بغل سر توی یه سطح باشه. 2 تا راه حل داره. یا میایم چتری رو میکشیم رو صورت، از اینجا یه الگو میگیریم. ببین من این قدش رو چون می‌خواستم حفظ کنم جلوی سر یکم قدش کوتاه، میایم دستمون رو شیب میدیم به سمت جلو، از اینجا الگو میگیریم، دستمون رو یه شیبی میدیم به سمت جلو، قد این قسمت چتری رو بلندتر میگیریم که اگر اومد جلو یه ذره روش به جلو ترکیب میشه، مثلث در نوک این قسمت ایجاد میشه. حالا منظورم چیه؟ ببین تخته سیاه براتون میکشم. ببینید از اینجا چتری رو میاریم اینجا، فکر کنید این لاین، اینجا لاین کوتاه کردیم، الان قدش اینقدره. از اینجا یه الگو میگیریم، همون قسمت توی صورتش شیب میدیم که اگر ایشون این مو رو آورد اینجا، این اندازه از جلوی پیشونی رستنگار، این قشنگ دقیقاً این جلوی پیشونی تا اینجا حداقل 3-4 سانت، این 3-4 سانت رو وقتی میکشه اینجا یه قوسی میده، میاد این اندازهش میاد به این میچسبه. اوکی، ما اینو یا یه شیب میدیم، اینو کنترل میکنیم که موقعی که این مو شونه میخوره میاد بغل، اینجا اندازش تو یه قد باشه، سطح دیده شه و کوتاه‌تر نشه، نیاد بالا از نیم رخ اینجوری دیده بشه. اگر ما اینو بیاریم همینجوری صاف اینجا کوتاه کنیم، وقتی اینو بیاره اینجا وصل کنه بعدم بخواد بیاره پایین، جلوی چتیش میره به سمت بالا، اینجا بالا میشه، این قسمت جلوی چتیش میاد بالا. خب حالا چیکار کنیم؟ یا اون اگر سختتونه بچه‌ها یه قلق بهتون یاد میدم، در این قسمت بالای تاج که ما یه خط کنار سر گرفتیم، میایم یه کلیپس برمی‌داریم اینجا، اینو کنترلش میکنیم هر جایی که اون هشتیه هست، این قسمت سر که ما یه خط گرفتیم اینو کنترلش میکنیم دیگه همینطوری. این قسمت سرم همینطور، بالای هشتیه ابرو، اینو هر کسی تو آموزشاش نمیگه، من اینو میگم به یادگار داشته باشید. حالا میایم اینجا در کنار سر هر چقدر قد بود، ببین الان اینجا یکم مو داره و خودش کم پشت. اوکی، اگر اینجا هم کوتاه کردیم، اینجا هم کوتاه کردیم، خواستیم این عمل انجام بدیم، این میتونه به ما کمک کنه قدش رو در کنار سر توی یه سطح نگه داریم. اونایی که قدش میاد پایین، اون دیگه شیبش شدیدتره، قضیهش فرق میکنه. خب همینجا پس اینو کنترل کردیم. الان قد جلوی سر رو با این کنار سر من اینقدر اضافه داره، میام اینو کوتاهش میکنم، تمام. این برای سر همینطور خیلی راحت. با این کار شما میتونید دیگه استرس نداشته باشید که در قسمت سر اگر مشتریتون موهاشو بیاره در کنار صورتش قرار بده، این قد جلوی سرش، جلوی موهاش کوتاه‌تر از بغلش میشه، دیگه اینجوری نمیشه. اینم در این ور سر. خب بچه‌ها این شد پایان قیچی کاریمون در کوتاهی مدل مو لاین. مرحله بعدی میشه مرحله‌ای که ما باید اینو اتو کشی، حالا نسبت به جنس مو و قد مو اتو کشی یا 3 شال کشی میکنیم نسبت به جنس، حجم و تراکم مو و ضخامت مو، ما 3 شال کشیش انجام میدیم. من در ابتدای کار به شما بگم که برای 3 شال کشی بهتره که مجدد از پشت سر شروع کنیم. ما میایم
همون تقسیم بندی رو نسبی از بالای سر یه وسط وا میکنیم، پشت سر دوباره از بالای آکسیپیتا جدا میکنیم. ببینید دیگه نیازی نیست تقسیم بندی به اون شدت انجام بشه. پشت سر رو برای اینکه نخواهیم چیز کنیم 2-3 تا کلیپس من از قسمت‌های مختلفش میزنم، اون ورش هم میام بهتون میگم چه جوری زدم که بتونید کنترل کنید. همه رو نمیتونید یک کلیپس بزنید و نمیخوایم هم بپیچونیم کل موها رو که بعدا به اون دردسر بیفتیم. ببینید بچه‌ها من اینو جدا کردم. کلیپس که میگم چند تا میزنم اینه، نگاه کنید. از همین قسمت جلوی سر یه دونه یه تیکه اینجا بزنید، یه تیکه یه 3-4 سانت بیاین یا بالاتر یا پایینتر. موها رو اینجا کنترل کنید، نمیخواد همه رو با هم دیگه بزنید چون نمیتونید نگه دارید. ببینید این اینجا بالا نگهش می‌داره. این منظورم بود چند تا میزنیم. دیگه نمیام لول کنیم اینجا سخت بشه، دیگه اونجا گره هم نمیخوره. از پشت سر شروع میکنیم اینو سشوار کشی. خب اونم برای موهای بلند با برس بزرگ که توی مو گیر نکنه ما استفاده میکنیم. سشوار تو گرمای کامل داغ و دور موتور دوم و تون میایم سشوار کشی میکنیم لاین به لاین. چون این حجمش کمه من همه این لاین رو میتونم باهاش سشوار بکشم. میایم پایین رو صاف میکنیم. صافش میکنیم. بعد که صافش کردیم از لاین به لاین میایم روش پشت سر رو انجام میدیم. یه دونه اینو برداشتم ببینید میشه لاین بعدی. اول از همه کمر مو رو سشوار بکشید، مطمئن شدید صاف شد بیارید کل مو رو سشوارش رو بکشید. هم میتونید با نوک سشوار این کارو بکنید بگیرید، هم با دستاتون. طرف بعدی ببینید آخری که زدم. اگر مو لخت بود به برس پیچ نیاز نبود از برس تخت استفاده کنید. این از پشت سر باید کنیم کل پشت سر کشیدیم. بغل سرم همینطور لاین میان اینجا، اون برم همینطور، چتری هم همینطور. من این مو رو کاملا سشوار کشی میکنم. آخرش خود لاین پایین رو میخوام ریز کاریشو بگیرم بهتون میگم. با ماشینم یه کار انجام میدم اونجا ببینید و پایین کار ان الله بریم و برگردیم من اینو کاملش کنم. بچه‌ها ما بعدی که سشوار کشیدیم عرض کردم میایم قطلاینشو یا با قیچی همون 7 اینچ به بالا یا هر قیچی که داری، بهتره که 7 اینچ باشه، حالا 6 و نیم هم میتونه این کار انجام بده. ما رو که صاف کردیم سشوار کشیدیم میایم قسمت پایینشو قشنگ این اضافهاتشو میگیریم. ببینید این سرمانکنه بچه‌ها نمیشه خیلی دید. حالا امیدوارم توی لان باشه. اگر اینو میبینید کوتاهه اینجا حجم مو کمه، توی دوربین من نمیدونم چشه تا اینجا مو داره، اینجا اینقدر کوتاه نیست و ما چتری رو همونطوری که گفتیم اینجا کنترلش کردیم که اگه بیاد تو صورت یک کمی نوکش میاد جلوتر، ولی اگر این مو ما اینجا تو اینقدر کوتاه میکردیم کاملا لاینش مشخص میشد. پایان کار اینه که میخواستم به شما بگم، موضوعی بود که الان عرض کردم. میای در پایان کار قطلانش رو تمیز میکنید، هم با قیچی، میتونید قیچی بزرگ، هم با قیچی 6 اینچ یا 6.5 به بالا، بهترینش 7 و نیم 8 اینچه که این قطلاین رو بتونید توی این کوتاهی ها انجام بدید. و اینکه حالا با هر ماده‌ای، با هر موادی، با هر استایل دهنده‌ای میتونید اینو فیکسش کنید برای مشتریتون، اینو نگه دارید. امیدوارم اینکه این آموزشی که ما دادیم به درتون بخوره. از همه موارد سعی کنید یادداشت کنید، چند بار این فیلمو ببینید، 3-4 بار این فیلمو ببینید، تئوریاشو ببینید و اینکه دیاگرام هم که به شما توضیح دادم در قسمت‌هایی که ما لاین به لاین، یک بار دیگه بهتون الان روی تخت سیاه میگم که چیکار کردیم خیلی سریع و نکته‌ای فکر نکنم مونده باشه برای این قسمت و این آموزش که من نگفته باشم. فقط بیام این قسمتی که بهتون بگم یک بار دیگه دیاگرامشو. با ماشین هم ما میتونیم با کلیپرها میتونیم، چون بچه‌ها ببینید اینجا ما آزادی عمل داریم توی این قد، شما میتونید دورش رو اینجوری این کارو بکنید. موقعی که موضوعی که خیلی مهمه، موقعی که ما تن انسان یعنی سرشونه انسان از اینجا هست دیگه، خب میخواین صاف کنید باید سرپا نگه دارید و
پشت بدن و قوس، این قوزی که داریم نسبت به اینی کشش‌ها رو انجام بدید که بتونه توی خط دیده بشه. این خیلی نکته مهمی بود. و بعد میتونید با کلیپر یا خط‌زن، اول با کلیپر کارهای بزرگش رو انجام بدید و بعد با خط‌زن که میشه همون تریمرها، خب بیاد کار ظریف‌کاریش رو انجام بدید. این توضیح بعدی بود که می‌خواستم بدم. خیلی سریع اینجا بهتون میگم ما چیکار کردیم برای این مو. ببینید ما در قسمت پشت سر لاین به لاین اینجا اگه تقسیم بر دو کنیم، الگوی اول آوردیم اینجا برش زدیم، بعد لاین به لاین آوردیم روش برش‌ها لاین به لاین. اینورم الگویی که گرفتیم اولیش رو اینجا از همون پایینی الگو گرفتیم، بعد لاین به لاین کوتاه کردیم آوردیم تا بالای سر. در کنار سر هم در این قسمت بهتون خیلی سریع بگم، اولین الگو رو ما چیکار کردیم؟ اومدیم از اینجا گرفتیم، از این اتصال بین کنار سر و پشت سر یه برش اینجا زده بودیم دیگه، نسبت پشت اینجا ساخته بودیم، درست شد؟ ما اومدیم چیکار کردیم؟ لاین اول و این سکشن اول آوردیم اینجا، از این الگو گرفتیم، بعدن بقیه رو لاین به لاین آوردیم تا بالای سر، همه رو استیبل صاف آوردیم روی این قسمت پایین، لاین کوتاه کردیم روی خط. چتری هم که بهتون گفتم اینجا رو فیکس کردیم، آوردیم به این قسمت، چسبونیم به اینجا که قد چتری کوتاه نشه. تا پسرم همه رو آوردیم پایین، خب کوتاه کردیم به صورت لاین توی یه جا متمرکز و استیبل کوتاه کردیم. با این کارمون توی توضیحاتمون هم گفتیم چی؟ ما به این مو وزن دادیم، یعنی مو همه این مو اومده این پایین، مو رو خوردش نکردیم و سبک نکردیم. خب این پایان این آموزش. امیدوارم از این آموزشمون که به نظر من آموزش خیلی کوتاه و مختصر اما مفیدی بود لذت لازم رو برده باشید و امیدوارم به نفع حسن ازش استفاده کنید و تو کارتون بدرخشید. امیدوارم تا آموزش بعدی ما رو همراهی کنید، حمایت کنید که منم بتونم انرژی بگیرم تا آموزش بعدی رو پر انرژی‌تر و بهتر بتونم براتون مباحث رو بیارم و توضیح بدم، ان شاءالله با هم دیگه رشد کنیم. تا درود دیگر شما رو به خدای بزرگ بسپارم. بدرود.